بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدین به درس 16 افاده تجزیه افاده های الجبری. امروز ما شما بخیر درس 16 ثبت میکنیم. امیدوار هستیم که 15 درس دیگه تجزیه افاده های الجبری را خوب و متکمل دیده باشین و طریقه هاش یاد گرفته باشین. امروز بخیر طریقه آخر را میخوانیم. امروز ما شما تجزیه نوی چندم کار میکنیم؟ امروز تجزیه نوی ما شما 12 کار میکنیم. 12 ما شما کار میکنیم دوست عزیز. سیز 12 تجزیه افاده های 12 دوست عزیز یک آخرین تجزیه است دیگه. اینم به خاطر متجزیه اولا بسیار مهم بودن که اون شما میفهمید. باز پسند وقتی در الجبر کار میکنیم تا ما معلوم میشه کدام تجزیه بسیار مهم است. این تجزیه هم یک از تجزیه هاست که واقعا زیاد استفاده نمیشه، اما براتون درس میتیم که آخری تجزیه شده در بعضی کتابا که میبینین باید یاد داشته باشین. تجزیه نوی 12 که از دوست عزیز تجزیه افاده های معکوس است. افاده های معکوسه برش میگه معکوسه. تجزیه افاده های معکوسه دوستای عزیز، افاده معکوسه دوستای عزیز کدام افاده را میگه؟ دوستای عزیز افاده معکوسه به افاده گفته میشه که افاده تعداد ضرایب همی حدودی که در دو طرف حد مابین است با هم یکسان باشه، یعنی حد مابینش دو طرفش کدام چیک است، یعنی حدایی که در حد وسطش دو طرفش قرار داره ضریبا هر دوشان با هم چی باشه برابر باشه. روی افاده چی میگه؟ افاده معکوسه میگه. مثلا یک سوال، مثلا اگه بگیریم به این شکل x بنمای 4 مثبت 4 x مکعب مثبت 6 x مربع مثبت 4 x مثبت چند است؟ مثبت 1. سیز دو سیز این افاده است. مثلا این میگه تجزیه کنید ببینیم که افاده معکوسه است یا نیست. اینجا دو سیز میبینی که حد متوسطش است. در حد وسط دو طرف ببینین، میبینی ضریب x اش 4، ضریب x مکعبش هم 4، میبینی که عدد ثابتش 1، ضریب x بنمای 4 اش هم چند؟ 1. اون ضریب دو طرف حد متوسطش با هم چی هستن؟ برابر است. سری بنام چی میکنه؟ افاده معکوسه. به خاطر تجزیه افاده ها دو سیز چی میکنی؟ همیشه که سوال برتون داده میشه راستن x مربع دیشون چی میکنه؟ مشترک میگیرین. یعنی سند اینجا ما چی میکنیم؟ x مربع را اینجا مشترک میگیریم. x مربع را که مشترک گرفتیم میشه x مربع جمع 4x جمع 6 جمع 4 بر x. چرا x مربع را x مربع است؟ وقتی که اطراف تقسیم x مربع شوه xش میره xش میمونه و از یک x مربع را بگیری میشه ما نداره، بس نشته میکنیم 1 بر چند؟ 1 بر x مربع. یعنی دی طریقه ما راستن چی میکنیم؟ x مربع هم راستن مشترک میگیریم. x مربع را که راستن مشترک گرفتیم حالا چی میکنیم دوست عزیز؟ ایم اکس مربع دمی جایش اکس مربع، یعنی اینجا نشته میکنیم اکس مربع جمعون و آخر یک بر اکس مربع را در پول پهلوی از این نشته میکنیم. نشته میکنیم یک بر چند است؟ یک بر اکس مربع جمع 4 اکس در پهلویش میاریم 4 بر اکس 4 بر اکس جمع 6 در آخر نشته میکنیم به شکل دوست عزیز. یعنی تا اینجا پیش آمدیم سیز. حالا ما شما چی میکنیم؟ بازی فادر نشته میکنیم. مثلا میگیم اکس مربع قوس x مربع جمع 1 بر x مربع جمع. میبینید که در دو حد ما شما چی مشترک است؟ 4 مشترک است. 4 خود وقت مشترک بگیریم چی میمونه؟ x جمع 1 بر چند است؟ 1 بر x جمع چند؟ جمع 6. در اینجا تا اینجا آمدیم سیز. حالا چی میکنیم دوستای عزیز؟ حالا در اینجا میایم میبینیم که این معکوسه چی رقم مال پذیر پیش میریم. در اینجا ما شما میگیریم این x جمع 1 بر x چی میگیم؟ یک تعویض میریم. مثلا میگیم x جمع x مثبت 1 بر x ما شما چی میگیم؟ a میگیم. a میگیم تعویض میریم. میره چی میریم؟ تعویض میریم. یک تعویض الجبری میریم نشته میکنیم a x مثبت 1 بر x a میشه. کد a x مثبت 1 بر x که a شو باز اطراف زیر مربع کنی میشه x مربع که در مطابقت دیگه کار کنیم x مربع جمع 1 بر x مربع باز دو سیزی چند میشه؟ مصیبه a مربع منفی 2 میشه که در مطابقت تکنیکای ساده زیرم کار کرده بودیم و اونجا ما کار کردیم که x مثبت 1 بر x a شو بس x مربع مثبت 1 بر x مربع باز a مربع منفی 2 میشه. پس ما شما حال میم اینجا این سوال خود حل میکنیم پیش میریم نشته میکنیم x مربع خودش قوس بجای x مربع جمع 1 بر x مربع چی رو میمانیم؟ a مربع منفی 2 جمع 4 خودش به جای x جمع 1 بر x a را میمانیم. مثبت چند است؟ مثبت 6. افاده ما چی شد؟ بیخی کوچک شد. افاده بیخی ساده شد. حالا چی میگیم؟ x مربع خودش قوس a مربع خودش جمع 4 a خودش منفی 2 مثبت 6 چند میشه؟ مثبت 4. یعنی تا اینجا دوست عزیز چی کردیم؟ پیش آمدیم سیز. حالا این افاده که در اینجا داده شده یک افاده درجه 2 شد و به طریقه دو شاخه بسیار ساده حل میشه. نه طریقه دو شاخه مثلا چند و چند بگیرم؟ 2 2 میگیرم
دو چار دو جمع چار چار میشه، دو جمع دو چار میشه و حد وسط هم میت پذیر میگیریم ای جمع ای که حالا پیش بریم چند میشه اکس مربع ضرب ای جمع دو که دوش عین چیز است کل مربع این تو به شکل نشتهش میکنه یعنی ای جمع دو کل مربع صحیح است. این تا اینجا که دوستای عزیز پیش اومدیم حالا ما شما از وقت دیدیم که اکس مثبت یک بر اکس ما شما چی گفته بودیم ای گفته بودیم پس اینجا به جای قیمت ای پس قیمت ای جمع یک بر اکس خود میمونه پس وقتی که اینجا به جای ای قیمت اکس جمع یک بر اکس بانیم چی میشه میمونیم که اکس مربع اکس مربع اکس مربع قوس چی میمونیم اکس مثبت یک بر اکس جمع دو کل مربع کالی در قوس نشته کنیم میشه اکس مربع ضرب اکس جمع یک بر اکس جمع دو قوس دیگه اکس مثبت یک بر اکس مثبت دو در قوس دیگه افاده ما چی شد دوست عزیز تجزیه شد به شکل تجزیه میکنیم افاده را بنام چت میکنم افاده معکوسه شما میتونید سوالکای دیگر هم دیش بگیرین و مقصد گفتم طریقش براتون بگویم امید است که طریقش یاد گرفته باشه و در سوالای دیگه تطبیقش کرده بتونین یعنی اول ما شما دیگه چی میکنیم افاده را معلوم میکنی که معکوس است یا نیست و که بود باز راست اکس مربع را مشترک میگیریم اکس مربع را مشترک گرفتین اکس مثبت یک بر اکس ای میگیریم اکس مربع جمع یک بر اکس مربع ای مربع منفی دو میشه و از میکنیم حل میشه اگه اکس منفی یک بر اکس بود باز را ای میگیریم اکس مربع جمع یک بر اکس مربع ای مربع جمع دو میشه و را وزن میکنیم افاده ما به این شکل حل میشه امیدوار هستیم که درس تجزیه را یاد گرفته باشین این بود در ترس مکمل تجزیه و مکمل کتون ببینید باز بعد ذکر دیدین باز دیگر رقم کتاب انشالله که حل کنین تجزیه شما بند دیگه نمی هر رقم سوال حتما دیش حل میکنین و این درس ها که بدستان آمد کتون بود با کل دوستانتان برسانین اگر در فیسبوک هستین اگر در جای هستین مثلا در یوتیوب هم کتون سبسکرایب کنین در تیک تاک هم مثلا فالو کنین یا به کل درس ها مثلا دوباره با دوستای دیگه تان برسانین خیشایی که دارین به کلشان برسین که خیرتان به کل مثلا که من کوشش میکنم به شما خیر برسانم شما هم کوشش کنید که به دیگران دوستای دیگه تانم خیر برسانه یک صدقه جاری است همیت ادامه پیدا کنه و کشور ما از تاستا با سواد میشه و ریاضی و دیگه علومی که ما کوشش میکنه و لفظای دیگه کوشش میکنه درس میتن به کل میرسن و دیمی صدقه جاری کل ما شریک باشیم خب وقت خوش زندگی خوش ای بود درس تجزیه تجزیه خلاص شد و به خیر دیگه باز بعد از این فصل کسرهای الجبری پیش از کسرهای الجبری ال سی مو جی سی دی یا بزرگترین قاسم مشترک و کوچکترین مظهر مشترک افاده های الجبری را شروع میکنیم و او را پیش میبریم بازم در تجزیه کدام جای مشکل کدام سوال در جای بر میخوردین حل کردن نمیتونستین او را میتونید که به شماره موبایل مثلا واتس اپ یا به شکل زنگ یا میتونید که به مرکز آموزش ریاضی علوم ساینسی آریانا بیاین مثلا سوالاتتون حل کنین مثلا در واتس اپ مثلا در مسنجر میتونید در فیسبوک در هر جایی که میتونید که با ما تماس شده میتونید تماس بگیرین ما در خدمت هستم وقت خوش زندگی خوش پناهتان بخدا.